دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم और यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स को शुमारा खुश आमदीद मगम एक बार बसम और ईटम मामदोम द गुलिस्तान टाउन और इंजी कैसा तमाम बसाई कारवान कैसा स्टॉप शेस्ता और कोचार की मंगरनिम खो शायद शुमोम कैसा हमें फीलिंग दश्ता बाशिन कि यार जुद कैसा न मुहर्रम बाया कि करबला बोरी द ज़ियारता कैसा चूँकि एक शौक است یک جنون است از مو مردم کسا نه کربلا رفتو دیگه اینجا کسا که از مو مالکی از گاڑیم کسا موجود هستن دیگه از اینا پرساندین که آخری دفعه کی کاروان رفته بود اور آینده چی پروگرام است. السلام علیکم برار. سلام علیکم. چه حال خوب هستین؟ خیریت بخیر این جان شما جوره؟ نام شما سر جی؟ عبدالهادی. عبدالهادی صاحب کدام کوچ است شما؟ از مو کاروان بابالهوایج. کاروان بابالهوایج. دیگه چی محسوس میشه سرجی دی روزا که است آخری دفعه کی رفته بودین؟ ما خودم خود تازه اینک دار روز میشه دمی خانوایی هم دارم نه؟ خب دار روز میشه. دار روز میشه که میده. خب. البته مو کربلا بودیم. خب. باز یکی دوستا که دمو کم اومدیم اونا رفتن از راه ما. خب. دیگه ما خودم این دا یک 12 روز میشه که میده تنوز دیگه نرفته چون مای روزا یا دیگه باید روزا و خیر ببینیم که چیکار میشه. آنن. آنن. دیگه فعلا خاین تره دیگه این عاشورا در اون نزدیک میشه. مردم شوق میگیره. شوق میگیره. دیگه چی از تا باشه چی از کویته باشه. آن. دیگه میای زوارای امام حسین دیگه درو شوق میگیره نه آره. مردم ما پرسان مونه عاشورا کی مورین کانوایی کی است خب این چیزا پرسان مونه بعضی برادران ما اینجا پرسان مونه خب اره بعضی ما میگه شما بکنید شما از تایا از کویته این از کجا این همین چیزا سوال مونه خب دیگه مردم اینا از روز بعد دیگه یک روزم ختم شونه عید ختم شونه باز مودای کی چیز دارن شوق کربلا دارن باز رحیم شند رحیم شند شوق که اساسی نزنیه نوها خانی است او ماحول که است یک دیگه کشش داره است کربلا که هر کس بوره هر رقم آدمی که باشه اون شوق میگیره جنون است یک جنون است همین هر رقم انسانی که باشه دیگه او شوق امام حسین دلش است ما خود ما دو سال میشه دوستا که ما متواتر محرم دارم और अमी मुहर्रम की नज़दीक मुशा मरा इतर बेताबी मुशा की एगो ताकत است कि मर मुगा की अला बोर खो الان من بس والا من میرخم بعضی که تست دوسی پیراشت نرفتن ده شوق خمزی که زود عاشورا و یا بکنج نه زود کربلا بود بس که من بس شوقی 40 ولی مردم نه بس والا چی مردم شوق میگیرن نار زود کی مایا کی کانوایی کی بوری زنجی این شوقار داره دیگه الان یعنی امی یک بس شما سر جی امی بابالهوایج ها صحیح دوستا اینی بابالهوایج بس از این است اور برای رفتو آرگید کی دل شما خواست دفتر شما در کجا است سر جی؟ فعلا دفتر نداره اما تو سیاره تلفن نمبر چیزا است خب تلفن نمبر وغیره دارین شما خب اینی بابالهوایج چیز کاروان چی است دوستا اور آرگید کی رفتنی شدین دیگه یاد کی نگناره چی اول خوب هستین شما هم کد گاڑی هستین سر جی بله کدام گاڑی است شما از ما کاروان ابوالفضل عباس کی رفته بودین آخری دفعه کربلا پریشاو رسید پریشاو از کجا آمدین ما از ایران خب ایران رفته بودین فقط خب چطور بود حالات راه کیسه راه کم گڑبڑ است فعلا خب چر کی ټوټل کنوای دګیر آرمی بود خب صحیح مطلب دا حفاظت چند گاڑی بود چند ټوټل مو 13 گاڑی हमारी 13 گاڑی آذرگو بود آن منی شک دو نه پنجاب کی خب بسیار خوب که خدا امام کنه که حالات خوب شونه تاکه امگنا کی د عشق حسین علی عباس کسته که مورن وگنام بیتاب است که بایی ایدهی سوچ که حالات کای خوب میشه محرم باید که مبوری ها خیر بخیر ان شاء الله خدا تمام نصیب کنه ان شاء الله بسیار خوب بسیار مهربانی سر جور باش مهربانی یعنی دوستا کوچه است که اینجا استاده هر کس که است کم ټکټو کی گاڑیاں رمونه که ریڈی کنه اوره برای نیکسٹ ये इलाके गुलिस्तान टाउन है दोस्तों गुलिस्तान टाउन इनकी तमाम अड्डे कोचा एक कारवान است
अस्सलाम वालेकुम चला वाल सर खूब हसन खैरियत बखैर इन जान शुमजोरा ठीक ठाक इन सर कई प्रोग्राम است बखैर रफ्तो कैसा करबला ईरान हो दिगाली शुभ दमरासी मुने ना हो गाड़ी रेडी वेडी मुने की यार कार मार के सब ने शिव कार मार चीजें मुने की भाई हो जलील उस्ताद सलाम वालेकुम चला वाल बिरार खूब हसन खैरियत बखैर बबख्शिन ما مزاحم شدم यार دیگه خیریت چطور تایم چطور پاس میشه سرجی حال کاروان نمورد رو دایی مای روزه تازه هم دین ها کی هم دین خو ماشاءالله از ایران هم دین خو کربلا نرفتین کربلا رفته از ایران هم دیدیم خو بسیار خوب یار باز بخیر کی پروگرام است بعد از عید بعد بسیار مهربانی سر یعنی کدام کاروان است شما علمدار کاروان از ایگناس دوستا دیگه تیم رفتو که است وانا دیات خبیلین اور سر مهربانی خوش باشین سر اونو است مالک اشتر ابو الفضل عباس ini dosa Gulistan Town और ini masta दुलदुल दमजी दुलदुल के asta पार्सल मा करबला रफ्ता बदम कदी करबला मेदी दुलदुल द पेश जुबुत आल शनिदोम की सौदा का दायरा और यानी खोचा कारवान की यादाश उमर ताज़ा मनुम दराव दोस्ता उम्मीद बनूं कि वीडियो ज़रूर खुश मुमाया दिगा लाइक सब्सक्राइब हस्बे मामूल और सपोर्ट बिरार खुरा सर मेहरबानी